جناب آقای انصاری. من از ایران تماس میگیرم. خواستم بگم اگه میشه دعا کنید که ما هر چه زودتر از این رژیم راحت تر بشیم. آمین. روزانه ده‌هاتن جلوی چشمای ما اینجا به جرم، فقط به یک جرم، اونم به جرم این که بی پولند و مجبورن با چاق سوخت برن زیر تیرهای این دولت کشته میشن. من خودم داغدار یکی از همین خانواده هستم و چندین خانواده دیگر که همه اینجا 50% سیستان بلوچستان خانواده داغداره. خیلی کم پیدا میشه خانواده‌ای که بلوچ باشه و بگه ما از این رژیم خیر میبینیم. امروزه تمام بلوچا مجبور شدن به خاطر اینکه پول در بیارن، نون شبشون در بیارن، بسیج و سپاه بشن، تو دولت برن. ولی اونایی هم که حیا دارن، غیرت دارن، خیلی کم هستن و مجبورن با نان خشک شکم میزنن و بچه خودشون رو سیر کنن. امیدوارم روزی برسه که تمام این مصیبت ها تموم بشه. ممنون. حمید هستم از ایران. تشکر حمید جان. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی شر این آخوندا رو از سر ملت ایران و از سر همه امت اسلامی دور بکنه.